من یه کاستی رو داشتم تهیه می‌کردم که به ارشاد خورد و مجوز ترانه‌هاش نگرفت و فلان اینا، خلاصه اون کار خوابید. ولی دوره‌ای که ما کار می‌کردیم مثلا بودن 16 17 سال پیش، هنوز سیستم دیجیتال نیومده بود و ما می‌رفتیم توی استودیوها روی ریل کارامون رو ضبط می‌کردیم. مثلا استودیو حوزه هنری بود، پژواک بود، یا استودیوهای دیگه که کار می‌کردیم، بعد باید ارشاد باید حتما نامه از مجوز میدادی. نه، باید برای گرفتن مجوز کاست برای ارشاد شما نامه میآوردی از استدیویی که توش کار کردی که این آقا مثلا اومده اینجا چند تا تراک ضبط کرده، چند ساعت تو این استدیو کار کرده، مهر و امضای اون استدیو که مورد تایید ارشاد بود میخورد، ما میبردیم ارشاد برای کارای مجوز کاستمون، که خب حالا دردسر زیادی داشت. ولی از وقتی که کار دیجیتال شد، سیستم صوتی ها دیگه خیلی راحت الان تو همه خونه ها هست، شما به راحتی میتونید تو خونه یا سیستم صوتی داشته باشید، برید بخونید، کار ضبط کنید، هر کاری میخواید. ولی دوره ای که ما کار میکردیم شد بله. آره اصلا این چیزا نبود. خیلی شما فعالیت داشتی؟ والا من خودم یکی از این زیرزمینی ها بودم دیگه، من 3 تا آلبوم هم اینجوری پخش کردم به اینترنت، میتونن سرچ کنم ببینن. راست میگنشون خیلی سخت شد، ولی بعدش دیگه ارشاد اومد یه کاری کرد، گفت ماکت آهنگاتون رو بیارید، نیایید هزینه بکنید، ماکتش رو بیارید اگه مجوز گرفت بعد. ولی مجوز هم نمیده که قبلش میگفت قبلش ماکت بذارید قبل از ماکت بیارید، ولی بازم که مجوز نمیده که. جالب اینجاست که اولش اصلا شعر و یا اون ترانه رو میخواستن، بله اون باید مهر باش میبود تا شما میرفتی ماکتش رو میگرفتی، بازم که میده الان هم که میرن این کارو میکنن، بازم بعد نشون میداد که خانوم ها نمیتونن به تنهایی بخونن. بله. حتی یه دونه برنامه بود که مال لوریس چکناواریان بود که بله. ساخته بود در رابطه با رستم و سهراب، که یه خانومی میخوندن جلوشو گرفته بودن، افتادن برای که اپرا میخوند اون خانوم اصلا. بله. بازم جلوشو گرفته بودن. یه چیزی بود که واقعا دل من ریش ریش شد برای این جوانایی که پر از عشقن، پر از نبوغ و پر از استعداد و متاسفانه نمیتونن کاری بکنن. حالا جوونا که هیچی، این اینایی که اسمی هم بودن وقتی توی یزد میخواستن کنسرت بذارن، همیشه 80% موارد کنسرتاشون لغو میشد، با وجود اینکه مجوز داشتن از ارشاد، ولی مردم نمیذاشتن. مردم نه، تندروها نمیذاشتن، ولی مردم خودشون بذارید من نگم. ولی الان دیگه اینجوری نیست، الان راحت شدن، همه راحت کار میکنن. نه نه، جوان که من راحت کار میکنن. آره کار میکنن، ولی یزد شهر مذهبی بود. نه اصلا منظورم همون کار زیرزمینی که شما میگی، الان همه دارن دنبال میکنن کار میکنن. نه ولی ارشاد این کارو، یعنی ارشادشون اجازه نمیده. اگر نیاز باشه که کاستی رو تهیه بکنن که بیرون بدن، یا میدونن، ولی بازم مخالفت های میشه، بازم جلوگیری میشه از کارا. خب برای اینکه ما خیلی برنامه داریم، شما چی برای ما هدیه آوردین غیر از شیرینی که آوردین؟ درنگ و چشم میزنید. والا ما برنامه دیشبمون که مجوز نگرفت پخش، این بچه‌ای که توش بودن اجازه ندادن، ولی خب هفته پیش ما یه جا رفتیم بیرون، یه ریلیونی کشیدیم عکس گرفت، تنها تنها دیگه، یه جا مهمونی رفتیم عکس گرفتیم. چی شد؟ خودت قلیون خیلی بده، اصلا خوب نیست، ولی قلیونش خیلی خوب بود. ایشون میخواستن در مورد مزرات قلیون صحبت بکنن، میخواستن بگن نگاه کنید الان شما بگید. خواهش من برای نشون بدید. نه من رو نشون بدید، من رو نشون بدید، من رو نشون بدید. در چهره ایشون الان غم و افسردگی. نه نه اوکی خیلی عالیه، نه نه از این بهتر نمیشه. من یه سوال دارم، یعنی در هفته گذشته اتفاق بزرگی که در زندگی شما روی داد و جالب ترین اتفاقی که روی داد، فراموش نشدن این اتفاقی که رخ داد، این که دوتایی رفتی اینجا نشستی این قلیون کشیدی. آخه خیلی خوش گذارد. نه خیلی شما متوجه حرف اینو نشدیم، مگه اولش نگفتن دیشب مناسبت داشتم برنامه ضبط کردم؟ نه این یعنی هفته گذشته که میگین دیشب سورپرایزشون دیشب بوده، ولی به دلیل اینکه مجوز پخش ارشاد بهشون نداد مجبور شدن این عکس رو از هفته پیش بکشن دیگه. چیکار کنیم دیگه؟ من یه گیتار گرون قیمت هم از ایشون کادو گرفتم.
بله من یه گیتار براشون خریدم دیگه. مرسی دستتون در نکنید. دیشبشون آخه انگشتای هنرمند میشه. اجازه بدید من برم. نه اجازه بدید من برم. اصلا چرا خریدی؟ آخه میدونید دستای هنرمند یه گیتار خوب میخواد. پرمیسون غیر از اینه. نه نادر جان شما دوست عزیز ما که به خاطر اینکه تازه میخواد حالا میگه آقا من رفتم دنبال برنامهش، من بالا شو رفتم هالیوود که بعداً خواهید دید چی رفتم هالیوود، 400 وقت گذاشتم. ایشون قشنگ نشستم من به خاطر برنامه هفته آینده‌ام انقدر سرم شلوغ بوده، انقدر کار داشته که این نادر رفیع خودش بلند شده رفته تو هالیوود 400 به خاطر یه چیزی که بعد دنبال این برنامه بوده رفته. من گرفتاریم انقدر بوده که واقعا نتونستم یه چیز بیارم. شما هم که قربونتون عجب خاطراتی بودن. خیلی خوب. حالا یه چیز در مورد این قلیون. نه واقعا نشون بدی. واقعا حالا نشون بدی. واقعا من لذت بردم. عکس خانواده. آخه این یه چیز دیگه است. بذارید من یه توضیح بدم. هم جزء چیزا ما دعوت شدیم. نه این برای هفته آینده گذاشته بودم. نه اجازه بدید. حالا نشون ندید. انقدر ویدیو اینجا قشنگ بود. تمام. بابا ویدیو اینجا معلوم نیست. داری یه چیزی میگی. آقا ما دیگه شام بود نتونستیم اینا براشون همه چی اون لحظه من واقعا من چی نمیتونیم باشم برگردیم خانوم مایپور اینا که داری نشون میدین چند ساریه برای من واقعا تبریک میگم به خاطر این پرسونل خدا که واقعا من شما ممنونم اجازه بدید من میخوام از طرف بینندگان عزیز امید ایران از شما تشکر کنم که شما برای این پروژه یا پراجکت کلی زحمت کشیدید، عمرتون رو نه جونتون رو به خطر انداختید، ریاهاشون رو ریاهاتون واقعا ریاهاتون رو به خطر انداختید و واقعا من برای من واقعا شرمنده شدم. آخه لحظات فوق العاده رمانتیک خیلی خاص بود. شما منظره رو ولی ندیدید. نه اصلا موضوعش منظره بود. طرفی که عکس گرفته خوب عکس نگرفته. این منظره پشت قشنگ‌تر بود. حالا ان شاءالله هفته‌های بعد بیشتر ولی واقعا من از شما ممنونم. خسته نباشید. متشکرم از شما. خیلی ممنونم واقعا زحمت کشیدید چقدر. ولی حالا سراغ شما. نه اینی که میگه من تو بگو من نبودم تو بودی نبودی تو نبودی خب بفرمایید شما خب به خاطر اینکه حتی یه عکس دیگه ستایی با هم دارید اون هفته بعده حتی یه عکس ستایی با هم گرفتم منم اونجا بودم با هم عکس گرفتیم آقای افشین چون هیچ کاری ندارم ما کارو بردیم دارم به ما حسادت میکنم اینجوری نمیشه نفر سومی که عکس گرفت اون ایشون بود. ایشون میخوان در مورد عکس بگیرفت. حالا در مورد عکس توضیح میدم. ولی شما ما عکس داشتیم. همچین جور ایشونم جونشو به خطر انداخته. اگه با هم همچین کاری که تو اون تاریکی ممکن بوده اصلا آیسیسا بیان حمله میکردن بهشون واقعا خیلی سختی بود. سهران واقعا من شما ممنونم که عکس گرفتید. خیلی به از طرف بینندگان که چقدر زحمت ولی واقعا عکاسیشون من نبودم بابا خب حالا چی خب حالا چی آوردی شما اون چی نوشته بچه‌ها شما چی آوردی این عکس چرا نمیدونم به خدا قسم بگو آقای رفیع ببینید من هفته پیش خیلی اتفاقات یعنی یه روز کامل در اتفاقات عجیب غریبی بودم که متاسفانه نمیتونم بگم چون خیلی یعنی قابل ثبت در تاریخ نبوده جالب بود ولی برای خودم انقدر این اتفاقات جالب بود که نمیتونم بگم بعد مونده بودم ای کاش میشد اینا رو من میگفتم نه بگین اسکا نه نمیشه خیلی آخه دیگه خصوصی نمیشه خیلی خصوصی تر از قلیون کشیده فکر نکنم نه حالا بذاری نشون بدین چیه نه اون که اصلا نمیگم اتفاق جالب که میگم خب بپیچونم نمیشه آخه الهی قربونت هی داری اینطوری میری فدات شم چرا نه عمدن نکن ایسه من ما این کاره این قربونت ما خودمون هزار تا جاده چالوس رفتیم و اومدیم حالا تو میخوای ما رو از جاده دیگه ببری قربونه این جاده جدید مثل کف دستمون نه اون اتوبانه اتوبان سرداری دیگه
جاده به اسم جاده چالو ساخته نمیشه به دلایل بسیاری. الان دیگه همینطور میذارم میرم. یه جاده دیگه عزیز من بگو ببینم. خواهش میکنم. خب آقای رفیع عکس بگم. عکس نمیاد خودم. بزنید تو فیسبوک، هم فیسبوک. ببینیم هفته دیگه، هفته دیگه. من یه چیزی بگم. من یه برنامه‌ای بود که گذاشته بودم برای برنامه خودم و سوشیان که مال فیلم رسوایی دو بود، یه تیکایی شد یعنی شیر کرده بودن بچه ها برای من که کلن هست دیگه فکر میکنم. بله آی میگن اینترنت برده. ببین اصلا تفسیر منه حالا پس این اکس ها برای همین نمیده کلن نمیتونه اینطور باشه نه با اینترنت سیم خواهش میکنم پس اونو میذارم واسه برنامه خودم رو نمیدم برای زیاد بفرمایید اینترنت چقدر نیست اینترنت اون یک دستگاه قطع خواهش میکنم میفرمایید صحبت کنیم خب دیگه نمیشه دیگه بعد فیلمو بذاریم بعد در موردش حرف بزنیم که نمیشه خدا رو شکر رفت برای برنامه خودم نگین که دست خالی اومد نه ما رو ایر هستیم عزیزم خب خب بله نه نه من فکر کنم اشکال از یه چیز دیگه است بریم خب بعد این که مریم جون الان چک کنم ببینن که میتونن اون فیلم رو بذارم برامون ولی یه چیزی که هستش آخه من موضوع رو بذاری لو ندن یکی دیگه حرف بزنه فعلا یک ساعته داره ما رو میپیچونه از این ور برو از اون ور بیا این کار برامون جالبه بازی که اون زمانی که ما واقعا خود شما خیلی زحمت میکشیدین تو استودیو و برنامه‌های مختلف تهیه میشد بعضی از عزیزانی که خب بالاخره اینا هم جوان بودن موقع داخل ایران بودن میگفتن هیچ پروداکشنی انجام نمیشه هیچ کاری نه انجام نمیدن خودشون حالا که اومدن داخل صحنه شدن متوجه میشن چقدر کار سخته و توی اینجا بخوای یه برنامه خیلی کوچیک تهیه کنی چقدر وقت میبره ولی واقعا ما اینا رو میدونیم قدردانی میکنیم به عنوان جوانهای ایران شما قدردانی میکنیم ولی زحمت نمیکشید کش این همه زحمت عکس همه میخواید صلاح فرانو بذاریم خب بفرمایید اجازه بدی اول بریم ببینیم آقای سوشیان اول من خدمت شما بینندگان عزیز عرض کنم که سوشیان عزیز یکی از هنرمندهای بسیار فعال در سریال ها و فیلم های سینمایی بودن در ایران و خدمت شما عرض کنم یکی از تالنت هایی که داشتند کارهای بدل انجام میدادند که کار بسیار سختی یعنی کارهای سختی که در صحنه ها میبینید استانت بهش میگن اینجا که پول بسیار زیادی هم میگیرن نمیدونم در ایران پول خوب میدادن یا نمیدادن برای استانت چون کلن توی ایران هنر خیلی شکوفاست به همه اقشار هنری خیلی پول خوبی میدن مخصوصا به بدل کارا میدونم با دل پر از درد داره بله. اینا میدونم میفهمم واقعا ولی براک جز یکی از کسایی بوده که بسیار فعال بوده صدای خوبی هم داره که امروز حتما با همدیگه با گیتار شهریار عزیز یکی دو تا ترانه رو بعد از این بعد از همین برنامه با همدیگه به اصطلاح هم صدایی خواهیم کرد خب میشه یه عکس رو سوشان خب توضیح بده یه توضیح بدم آقا یه چیز بگم این چون خیلی آقا حج... چیه مگه سر کلاسی قربونت عادت کردیم سر کار که بودیم همیشه آقا میگفتیم الان هم عادت کردیم این حجم چون زیاد بود من با کامیون آوردم بچه ها دارن خالی میکنن حجم اکس حجم اکس صبح که رفته بودم یه کمی ورزش کنم بدوم یه چند تا اکس یه الان هست میتونیم ببینیم اکس رو یه چند تا چرخ بود که قفل کرده بودن به تابلو این برای چی بود؟ این تنه ها رو دزدیدن چرخ ها جام بود حالا نکته جالبش اینه که صاحب این چرخ ها چون دوتا چرخه اینا چرخه عقبه صاحبشون اومده دیده این که تنه ها رو بردن اینا رو دیگه باز نکرده ببره اینا مدت خیلی زیادیه اینجا و آفتاب خوردن و همه هم داغون شدن حتی دیگه قفلر هم دیگه اصلا نه لاستیکاش هم بردن لاستیکاش هم بردن چیزاش مونده آره توهش فقط این چیزا برای من و نادر جان اینا عادیه در آمریکا عکسا برای ما عادیه ولی شما جالبه خب یه عکس دیگه دارم که تو فیسبوک دیدم خیلی برام جالب بود در مورد همین نوشته‌ای که روی ماشینا هست توی این ایام محرم و اینا که اونم ببینیم به نظرم جالب بود یزید بیا پی وی کارت دارم عجب تو پی وی حالا با یزید چی کار دارم نمیدونم
عجب. این در ایران بوده؟ بله، این پیکان دولوکسه که یه زمانی البته سفیده، اومدن خاک ریختن روش، رنگی شده، خاکی کردن. خب یه عکس دیگه؟ دیگه همین این چهارتا عکس رو داشتم و دو تا بودی که فعال میشه. ما فعال هم اوکی. حالا میرین اون فیلمی که سوشیانت بدر کار کرد. بله، یه پرشی از ارتفاع که حالا میخواییم ببینیم، بعد من توضیحش رو خواهشم. میشه ببینیم؟ بله، مثل اینکه هنوز نفردیم. من فهم کردم بدلکارا، البته شوخی مونم، فهم کردم بدلکارا همیشه کتک خوره. خب این چیزی بود که در متاسفانه در سینمای ما، در سینمای ایران بود. آره، ولی بدلکارا کسانی که استانت هستن در آمریکا پول خیلی زیاده میگیرن. بله. برای اینکه مثلا آقای ریچارد هریسون که الان داره فیلمای اکشن بازی میکنه، هیچ وقت نمیتونه از این ور کامیون بپره اون ور کامیون، از اونجا بدو بیفته زمین، یا حتی کتککاریشون هم نمیتونه دیگه، اون چیزو نداره که به هم بپیچن و مشت بزنه بخوره زمین، چهار تا ملق بزنن و به نوعی صورت ها رو کات میکنن، مخفی میکنن که صورت ها معلوم نشه. الان من نمیدونستم همچین برنامه داریم و اینا. کلن من یه برنامه خیلی کوتاهی واسه استانت درست کردم تو یوتیوب گذاشتم. خب حالا هفته دیگه حتما آره، که عکسای مختلف هنرپیشه‌های جدید هالیوود که استانتاش کیا هستن، که خیلی شبیه خودشون هم هستن. پس دفعه دیگه این کارو بکنیم. خب میشه یه بازیگری هم که شبیه من تو هالیوود گذاشته به تو. داریم نگاه میکنیم. این امین اقبالی زاده، یکی از بدلکارا و بسیار کارگردان. خواهی آماده هنکر همه بودیستن خب میشه توضیح بدین شما؟ عرض کنم که این یه سریالی بود به نام سریال آبای پارسی که در مورد یه زوج هندی بود که میان توی ایران تا فارسی یاد بگیرن. بعد خدمتتون عرض کنم که اینجا بام تهرانه و این سایتی که میبینید مال بانجی جامپینگ اونجاست و 45 یا فکر میکنم یا 42 متر، حالا دقیقا الان خاطرم نیست، ولی خب اگه بخوایم بگیم یعنی دقیقا چقدر میشه با یه ساختمون مقایسش کنیم، هر طبقه فکر میکنم 3 متر، درسته؟ 3 متر اگر حساب بکنیم میشه در حدود 13-14 طبقه میشه. 13-14 طبقه میشه که اینجا قرار بود یه نفر تو اینجا بپره و که بازیگرا هم در کنارش میان و دیده میشن. حالا ما هم پریدیم. اوکی. البته این کار خیلی راحتیه، کار اصلا سختی نیست، چون تمام اتفاقاتی که باید برای حفاظت از جانت بشه روی این کار انجام میشه. خب بسیار عالی، بسیار عالی، واقعا کار قشنگی بود. خسته نباشی. باید ببخشید. بله. من یه عذرخواهی میکنم ازتون سوشیان، واقعا من ترسی. آره من نمیدونستم که ایشون اینقدر خطرناکه، برای همین اصلا من از هفته دیگه کلن حرف نمیزنم. بابا از 45 به دیوار آبیتونش کردم، داره اینجا بغل من اینجوری نشسته، من دیگه هیچی تموم شد. یه خبری هم تو خبر نداری شما، بذاری اصلا ترسیدم. نه یه خبری بالاتر از این همه، حتی یکی از کارهای استانتی که کرده تونسته این شهامت رو داشته باشه که یک خانومی رو از همون بالا بندازه پایین. این کارم کردن، ضبط نشده. بله ضبط نشده. نه واقعا
عذرخواهی میکنم، ببخشید نمیدونستم با چه شخصیت خطرناکی طرفم. بازم میتونید. بله بازم میتونید. آقا کسی استانت دیگه میتونه بکنه. این عادت شهریه جان شما میتونید استانت بشید. شما میتونید استانت بشید. من دست هنر. نه هنرمندی من این سرانگشتان رو روی چشم میگذارم. خیلی دیگه هنری سنتی کار میکنن. سبک سنتی راحت تره برای مرده. آقای شهریار میخوام که لطف بکنی یه بله گیتار رو را بندازی با دوستان یکی دوتا از ترانه های به یاد موندنی و قشنگ و با سوشیانت عزیز و شما هم صدا کنیم. چرا که نه؟ اما من که حضور ذهن ندارم، باید آخه آدم که میرن از بالا میپرن همونجا جا میزن به دست های هنرمند میسپاریم. صدای شما ایسه بدید. به نظر من کلیپ ایشون من کلیپ ایشون آماده است. به به خیلی خوب. بریم ببینیم. حتما. بریم می‌بینم ایشون. از دست ندیم فرصت. بریم نه. همون سنگینی که نشد بریم. نه اینترنت قطع شده بود. قطع شده بود. ولی آقا اینترنت هم سنگینه. بعضی